به نام یگان آفریدگار نور و عشق، درود بر تو دوست و همراه عزیزم. تا حالا به این فکر کردی که چجوری رفتار کنی که مثل یک الماس بدرخشی؟ دلفریب باشی، جذاب باشی، همه نگاه ها رو به خودت جذب کنی. یه جوری رفتار کنی که همه آدما غرق نگاه تو بشن. دلشون بخواد تو باشی، تو حضور داشته باشی. تا انتهای ویدئو با من باش تا تمام راهکارهاش رو بهت بگم. در اسطوره‌شناسی و افسانه‌های قدیم، سایرن یا سیرن یک سری از حتی به عنوان پریهای دریایی ازشون نام برده شده موجوداتی بودن که اغواگر بودن، موجوداتی بودن که میگن وقتی که صدای آوازشون رو ملوانها میشنیدن دیگه از خود بی خود میشدن و اصلا نمیفهمیدن که اون لحظه کجا هستن و چه اتفاقاتی براشون داره میفته و حتی چون توی دریا بودن جان خودشون رو از دست میدادن. انقدر قدرت این سیرن ها یا همون سایرن ها بالا بوده. حالا چرا ما میگیم انرژی سیرن یا انرژی سایرن؟ یعنی تو به این نقطه برسی که یک زن اغواگر باشی، یک زن جذاب باشی و بتونی انسانها رو مجذوب خودت کنی، چه توی روابطت، چه توی حرفه و کارت. اولین کاری که یک سیرن انجام میده با انرژی سیرن، یعنی این انرژی وقتی که درون شما فعال میشه، اینه که شما توجه و تمرکزت رو میذاری روی جذابیت‌های فیزیکیت. به ظاهر خودت میرسی، به زیبایی چهره خودت میرسی. این که من میگم زیبایی چهره خودت بهش برسی، اصلا منظور این نیستش که مثلا یک جوری باشی که بخوای بری مدام عملهای زیبایی انجام بدی و خودت رو درگیر عملهای زیبایی زیاد بخوای بکنی، چون خودمون میدونیم که توی هر چیزی که زیاده روی داشته باشید فقط آسیب براتون داره. و حتی ما خیلی ها رو داریم که اصلا این عملهای زیبایی رو نمیپسندن، اصلا دوست ندارن. دلشون میخواد اون شخص چهره طبیعی خودش رو داشته باشه، زیبایی طبیعی خودش رو داشته باشه و از درون بدرخشه. اما وقتی که میخوای یک زن اغواگر باشی و به جذابیت ظاهری خودت اهمیت بدی، خب به پوست خودت اهمیت میدی، به پوشش خودت اهمیت میدی، به دست خودت اهمیت میدی. من توی ویدئویی که مربوط به تو زشت نیستی با این تگش میکنم، حتما این ویدئو رو ببینید، در رابطه با این مسائل صحبت کردم. حتما برید این ویدئو رو ببینید که بفهمید چه کارهایی باید بکنید که شما چه از نظر ظاهری و چه از نظر درون زیبا به نظر برسید. و زنی که به ظاهر خودش اهمیت میده، به اندام خودش اهمیت میده، جذابیت فوق‌العاده بالایی پیدا میکنه. وقتی که به ظاهرت اهمیت میدی، به اندامت اهمیت میدی، میرقصی، اتفاق دیگه‌ای که میفته اینه که شما اعتماد به نفس پیدا میکنی. حست نسبت به خودت خوب میشه. محکم حرف میزنی، محکم قدم برمیداری، دلبرانه قدم برمیداری، زیبا رفتار میکنی، توی جمع با قدرت رفتار میکنی، از انرژی های دارک زنانه وجودت استفاده میکنی و همین باعث میشه که جذابیت تو بیشتر بشه. اما توی مباحث انرژی های دارک، یکی از چیزایی که اشاره نکردم که مربوط به انرژی های سیرن یا سایرن هست، ارتباط چشمی شماست. بازیگر خوبمون که اصلا خیلی مثلا میگن در رابطه با وقتی که میخوان توضیحات بدن در رابطه با اغواگری از مرلین مونرو مثال میزنن، در رابطه با مرلین مونرو صحبت میکنن، دقیقاً ارتباطهای چشمی خیلی قوی داشته. نوع نگاهش، مثلا یکی از کارهایی که میکرده وقتی که با پارتنرش میخواسته صحبت کنه، این اغواگری رو حواستون باشه ها. من در رابطه با ویدئوی اغواگری، آیا این انرژی سمی هست و یا دارک هست، ویدئویی که به اشتراک گذاشتم تگش میکنم، حتما اگر ندیدید ببینیدش. صحبت کردم که از این انرژی اغواگری
کجاها استفاده کنیم و سوء استفاده نکنیم. یعنی یک سری رفتارها و این لوندگری ها و دلبری ها باید برای پارتنر شما باشه. و چیزی که میگم، اون ارتباط چشمی قوی که من الان دارم میگم، مثلا یکی از چیزایی که میگن اینه که وقتی که داری به پارتنرت نگاه میکنی، یه نگاه به چشم راستش، یه نگاه به چشم چپش و بعد نگاهت میاد روی لبش. این حالت مثلثی که ایجاد میکنی، راست چپ میاد پایین و خانمانه این نگاه رو داری، میتونی نفوذ کنی درون طرف مقابلت. و این ارتباط چشمی خیلی تاثیرگذار هست روی نوع ارتباطت با شخص. این برای دلبری و اغواگری گفته شد. اما ارتباط چشمی که با طرف مقابلت برقرار میکنی و ممکن اصلا اون شخص شریک کاری شما باشه، اون چجوری میتونه از طریق انرژی سایرن تأثیر بذاره؟ وقتی که شما شخصی داره باهاتون صحبت میکنه و حرف میزنه و ارتباط چشمی رو برقرار میکنی، به اون شخص داری نشون میدی که من حواسم به حرفای تو هست، من میشنوم، من میفهمم که داری چی میگی. و از طریق برقراری این ارتباط چشمی اون شخص میدونه که داره با شما ارتباطش رو کاملا برقرار میکنه. و میرسیم به مورد بعدی که در ادامه همه صحبت هست. شنونده خوبی باشی. ببینی، بیننده خوبی باشی. بشنوی. وقتی که طرف مقابلت میبینه داره با شما صحبت میکنه، از طریق ارتباط چشمی داری بهش میگی که میبینیش و بعد شنونده خوبی هستی، تایید میکنی، نه اینکه الکی سرمون رو تکون میدی درسته، بله میفهمم. نه، کسی که بفهمه داره با شما حرف میزنه خیلی قشنگ میفهمه که شما داری واقعا به حرفش گوش میکنی یا داری تظاهر میکنی به گوش کردن حرفش. و وقتی که یک زن بتونه شنونده خوبی باشه، بیننده خوبی باشه، باز از اون انرژی سیرنش استفاده میکنه. انرژی سیرن، اون کار دیگه‌ای که باید انجام بدید زبان بدنتونه. ما با زبان بدنمون حرف میزنیم. وقتی که داریم صحبت میکنیم، مثلا مثل الان من دارم با شما صحبت میکنم، سرم رو خم میکنم، دارم تایید میکنم حرفم رو، از طریق دست هام دارم با شما حرف میزنم، جایی که میخوام به یک چیزی تاکید کنم و تحت تاثیرش قرار گرفتم دست هامو دارم مشت میکنم، جایی که بخوام رهایی رو نشون بدم دست هامو دارم باز میکنم، جایی که بخوام عشق رو نشون بدم دست هامو اینجوری توی هم میبرم. و این زبان بدن شما هست. موقعی که شخصی داره با شما صحبت میکنه، مثلا اگر یه دفعه داره صحبت میکنه، یکی ممکنه دستشو بزنه به پهلوش، زبان بدنشه. یکی اینجوری دست به سینه بایسته، باز زبان بدنشه، نوع گفتار بدنشه که یک جورایی حالت مدیریت مآب داره مثلا گوش میکنه. ولی در صورتی که مثلا شما وقتی دستت رو اینجوری توی دستت میذاری، با طرفت داری صحبت میکنی، هم با نگاهت ارتباط برقرار میکنی، هم خوب میشنویش و همین دستت رو اینجوری میذاری، یعنی پذیرا بودن حرفهای طرفت. اغواگرانه رفتار میکنی و از انرژی سایرنت داری خیلی قشنگ استفاده میکنی. و وقتی که توجهت رو به طرف مقابلت معطوف میکنی، حضورت رو قدرتمند نشون میدی. باید یک جوری رفتار کنی که با همین نوع رفتارهات، با همین نوع برخوردهات، آدم‌ها میخوان که تو حضور داشته باشی. چرا؟ چون با قدرت رفتار میکنی، چون از انرژی دارک زنانت هم داری استفاده میکنی، اعتماد به نفس داری، قدرتت رو داری نشون میدی با نگاهت، با زبان بدنت، با کلامت، با نوع لبخند زدنهات، با همه اینا داری از انرژی های سایرنت استفاده میکنی و چون قدرتمند داری خودت رو نشون میدی، توی هر جمعی دلشون میخواد شما حضور داشته باشید. اما یک چیز رو هم بهتون بگم، متاسفانه زنانی که اینجوری قدرتمندن، زنانی که اینجوری خیلی قشنگ دیده میشن
و البته باز تاکید میکنم از انرژی هاشون نخوان سمی استفاده کنن، نخوان تأثیر بذارن روی اشخاصی که یک نفر دیگه توی رابطه باهاشون هست که اون جزء انرژی های سمیه و به خاطر حقارت های درونیه که بهش تاکید کردم. وقتی که اینجوری باشن، باز با این حال ما داریم زنهایی که خودشون حالا به خاطر یک سری حسادت هایی که دارن یا اینکه هنوز خودشو نپذیرفته، هنوز روی خودش با عشق کار نکرده، انرژی دارک زنانه وجودش فعال نیست که به همجنس خودش بخواد احترام بذاره با عشق و نترسه از این که بخواد مثلا بگه که خب من میترسم وای این زنه خیلی حالا جذابه، رفتارش قشنگه، برخوردش قشنگه، توی دل میشینه و اینو نمیخواد بپذیره چون خودش اینجوری نیست. اما وقتی که کسی این انرژی های درون خودش هم فعاله و بیداره، میاد چه کار میکنه؟ میاد قرار میگیره کنار اون زن. یعنی دو نفر با همون انرژی های سایرن کنار هم قرار میگیرن و خیلی قشنگ و منطقی محترمانه با هم برخورد میکنن، نه حسادتی نسبت به هم دارن. ببینید تفاوت‌های رفتاری و اخلاقی توی همه وجود داره ها، اون بحثش به کناره، ولی الان در رابطه با انرژی ها داریم میگیم. زنهایی که برای همجنس خودشون ارزش قائلن، زنهایی که نفر سوم رابطه نمیشن، زنهایی که حامی همجنس خودشون هستن، انرژی دارک زنانه وجودشون بیداره. دلشون میخواد کمک کنن که زنهای دیگه رشد کنن، دلشون میخواد کمک کنن که زنهای دیگه موفق شن، قوی شن، چون که میدونن رشد اونا باعث رشد و تعالی خودشون میشه و ترس و نگرانی از هیچ چیزی ندارن. ولی توی مباحث انرژی سایرن یه دفعه ممکنه بله یه عده هم از درون زنه رو دوست داره ها، از درون اون شخصی که انرژی های سایرن درونش فعاله لذت میبره ها، وای چقدر جذابه، چقدر دلفریبه، چقدر خوبه، ولی حسادت میکنه و حتی ممکنه یک جورایی تلاش بکنه بخواد اون شخص رو خراب کنه، اون شخص رو بکشه پایین. یا مثلا نمیدونم کسی توی یک جمعی قشنگ صحبت میکنه، قشنگ حرف میزنه، قشنگ برخورد میکنه، نگاهش زیباست، برخوردش زیباست، با عشق حرف میزنه، یه لبخند مریح رو لبشه. خب خیلی ها به سمتش کشیده میشن، خیلی ها دوستش دارن، احساس خوبی نسبت بهش دارن، ولی چرا ممکنه کسی هم پیدا بشه که میگم انرژی هاش انرژی های سمی باشه و درگیر انرژی های سمی باشه، بخواد نسبت به اون شخص رفتار بدی نشون بده و حتی احساس کنه با یکی دو تا از جملات منفی که نسبت به اون شخص حالا جلوی بقیه بگه یا به خودش بگه، فکر کنه که مثلا سطح اون انرژی اون زن رو میکشه پایین، اما خبر نداره که در اصل داره سطح خودش رو میکشه پایین، خودش رو پایین داره میکوبه زمین، فقط به خاطر اینکه نمیتونه بپذیره یک نفر این انرژی رو قشنگ داره مدیریت میکنه درونش. و شما از این انرژی ها توی روابط شخصیتون میتونید استفاده کنید با پارتنرتون که قشنگ ترین کاره و بهترین کاره، و همچنین توی روابط کاری و حرفیتون میتونید استفاده کنید که قدرتمند رفتار کنید، قدرتمند برخورد کنید، حرفتون سند باشه، حرفتون رو بپذیرن و مستحکم باشید توی رفتار و روابطتون. دوست عزیزم، این هم از انرژی سایرن و در رابطه با اینکه چجوری این انرژی رو درون خودمون بیدار و فعال کنیم هم یک ویدئوی کوتاه برای شما آماده میکنم و با شما به اشتراک میذارم. یادت نره خیلی دوست دارم. یا حق، خدا نگهدار.